امروز قرار روایت زنی رو بشنوید که اسمش به عنوان اولین قاتل سریالی زن در ایران ثبت شده. وقتی یک فرد توی یک بازه زمانی مشخص دست به قتل بیش از 3 نفر میزنه، به این مجموعه قتل‌های زنجیره‌ای یا قتل‌های سریالی گفته میشه. ساعت 5 عصر با دفتر آقای افروز بازپرس کشیک قتل اداره آگاهی قزوین تماس میگیرن و گزارش پیدا شدن جسد یک خانم توی جاده نزدیک به قزوین رو میدن. آقای افروز با تیمش به محل اعزام میشه تا صحنه جرم رو بررسی کنه. چیز عجیبی پیدا میکنن. روی زمین رد کشیده شدن جسد به چشم میخورد که نشون میداد جنازه مقتول از سمت جاده اصلی تا جایی که پیدا شده بود روی زمین کشیده شده بود. کنار رد کشیدگی جنازه هم جای پنجه پای یک انسان دیده میشد که انگار کفش از پاش در اومده و جای پنجهش روی خاک مونده و پلیس احتمال میداد که این رد پا متعلق به قاتل بوده و زمانی که داشته جسد رو جابجا می‌کرده کفشش از پاش در اومده و رد پنجهش روی خاک به جا مونده و همچنین توی صحنه جرم یک جفت کفش هم به جا مونده بود. بعد از اینکه جسد منتقل میشه به پزشکی قانونی با بررسی‌های دقیق به 2 نکته عجیب میرسن. یک جای تزریق روی دست مقتول و همچنین آثار خفگی مقتول با روسری خودش. همچنین هیچ جای زخم و بریدگی روی بدن مقتول دیده نمیشد و این نشون میداد که مقتول زمانی که داشته به قتل میرسیده با قاتل خودش درگیر نشده و قاتل در نهایت خونسردی بدون هیچ درگیری مقتول خودش رو به قتل رسونده. با آزمایش و بررسی های دقیق تر به این نتیجه رسیدن که این جسد متعلق به خانومی به نام کبرا قلیچه که روز حادثه از خونه خارج شده به قصد اینکه به آزمایشگاه بره و آزمایش خون بده، اما هیچ وقت به خونه بر نگشته. الان پلیس کاملا در جریانه که اون جای تزریقی که روی دستش پیدا کردن هیچ ربطی به نحوه مرگش نداره و به خاطر آزمایش خونیه که صبح اون روز انجام داده. جسد رو 2 موتورسوار پیدا کرده بودن و به پلیس گزارش داده بودن و همچنین گفته بودن توی مسیر یک ماشین رنو رو دیدن که کنار جاده ایستاده بوده، اما رنگش رو یادشون نمی اومد چون سریع از کنارش رد شدن. اما توی یک نظر متوجه شدن که راننده یک زن بوده و همچنین یک خانوم هم کنارش روی صندلی کنار راننده خوابیده و سرش رو به شیشه ماشین تکیه داده. بعد از ادعای شاهدا بازپرس پرونده دستور میده که توی شهر قزوین هرچی ماشین رنو که رانندش خانومه رو متوقف کنن و از رانندش بازجویی کنن. توی این مسیر خانوم‌های زیادی دستگیر میشن که به نظر میومد مظنونن، اما هیچ ربطی بین این خانوم‌ها و پرونده پیدا نمیشه و همشون آزاد میشن و قاتل اصلی این پرونده آزادانه میچرخید و هیچکس خبر نداشت که قاتل اصلی کیه. 20 روز بعد توی 4 اسفند همون سال یک گزارش دیگه از قتل یک خانم مسن به نام بانو طاهرخانی به پلیس قزوین میرسه و این خانم یک خانم تنها و مطلقه بوده. جسد این خانم توی آشپزخونه خونش و کنار سفره صبحانش در حالی که با یک روسری دور گردنش خفه شده بود پیدا شد. وقتی جسد رو میبرن پزشکی قانونی توی معاینه متوجه آثار خراشیدگی و کبودی سطحی روی دستاش میشن. به نظر میومد این خانم یه سری طلا دستش بوده که از دستش بیرون کشیده شده. پلیس بعد از بررسی صحنه جرم با توجه به شواهد و مدارکی که پیدا کرده بود مطمئن بود که امکان نداره قاتل این زن غریبه باشه، چون هیچ شکستگی روی در ورودی نبود، هیچ آثاری از درگیری و ضربه و خرابی هم توی خونه دیده نمیشد و همه اینا نشون میداد که خود صاحب خونه با رضایت خودش و اعتمادی که به قاتل داشته در رو براش باز کرده و این قاتل بعد از اینکه پاش رو توی خونه گذاشته تلفن خونه رو
از برق کشیده و شروع کرده به خفه کردن صاحب خونه و بعد از اینکه این زن رو به قتل رسونده طلاهاش رو از دستش درآورده و بعد با خیال راحت رفته سراغ طلاهای دیگش که تو جاهای مختلف خونه بوده. وقتی هم که کارش تموم شده موقع رفتنش کلید خونه رو از داخل گذاشته بوده پشت در که از بیرون در به راحتی باز نشه. بعد از بررسی خونه پلیس میره سراغ همسایه‌ها و پرسجو میکنه. بعد از اینکه پلیس با همه همسایه‌ها صحبت کرد متوجه شد هیچ کدوم از همسایه‌ها متوجه رفت آمد فرد غریبه‌ای به خونه خانم طاهرخانی نشدن و این نشون میداد قاتل صبح زود به اون خونه رفته و کار این زن رو تموم کرده. از اونجایی که گفته شده بود این زن با مردهای زیادی در ارتباط بوده و رفت آمد داشته به خاطر مصرف مواد، پلیس پیگیر این مردها هم میشه، باهاشون صحبت میکنه، بازجوییشون میکنه، حتی بازداشتشون میکنه، اما به نتیجه درستی نمیرسه و در نهایت مجبور میشه بره سراغ اقوام خانم طاهرخانی. اما بازجویی با اقوامش هم هیچ فایده ای نداشته. 10 روز بعد از قتل بانو 14 اسفند همون سال 87 مردی توی پارک جنگلی قزوین در حال ورزش بود که یهو چشمش میفته به یک چادر سیاه که کنار یک درخت افتاده. از دور به نظر می اومد که یه چیزی زیر چادره. کنجکاو میشه و میره نزدیکتر. چادر رو میزنه کنار و با جسد یک زن مسن مواجه میشه. با وجود اینکه خیلی ترسیده بود با پلیس سریعا تماس میگیره و گزارش میده. پلیس با بررسی کلی جسد متوجه یه سری خراش روی مچ دست این خانم که اسمش گرجی حاجی رجبی بوده میشه که انگار علنگوهاشو به زور از دستش درآوردن. همچنین متوجه یک رد پای خاکی روی مقنعه مقتول میشه و یک تسمه پاره شده ماشین. به نظر میرسید رد پا متعلق به قاتله که روی مقنعه مقتول مونده و تسمه هم متعلق به ماشین قاتله که بعد از تعویضش تسمه قدیمی رو انداخته اونجا و رفته. پلیس کاملا در جریان بود که مقتولین این 3 پرونده بر اثر خفگی به قتل رسیدن، طلاهاشون دزدیده شده و الان پلیس با یک قاتل سریالی مواجه شده. ولی پخش شدن چنین خبری که قتل‌های سریالی در حال رخ دادنه توی سطح شهر میتونست بار امنیتی داشته باشه و از طرف یک الگوی بد اجتماعی بشه که دقیقاً همین اتفاق هم میفته و توی پرونده بعدی حتما بهش اشاره میکنیم و پرونده بعدیمون مربوط به قاتلی میشه که از پرونده قاتل امروزمون الگو برداری میکنه و قاتل امروز تبدیل میشه به الگوش و اون فرد قرار راه قاتل امروزمون رو ادامه بده. برای پلیس خیلی عجیب بود که چطور ممکنه مقتولین این پرونده ها با قاتلشون درگیر نشده باشن و احتمال میدادن حتما قاتل مقتولین رو بیهوش کرده و بعد اونها رو به قتل رسونده. اما توی گزارش پزشکی قانونی هیچ رد و اثری از داروی بیهوشی توی بدن مقتولین نبود. در واقع قاتل قربانی ها رو تا اینجا به خاطر طلاهاشون به قتل میرسونده و بعد طلاها رو میدزدیده. پس طبیعیه که الان پلیس برای پیدا کردن این قاتل بره سراغ جایی که قاتل برای فروش طلاها اقدام کرده. اما چطور ممکنه این حجم از طلایی که به سرقت رفته بدون فاکتور به فروش برسه؟ و الان پلیس به این موضوع شک کرده که شاید اصلا نیت این قاتل دزدیدن طلا و جواهرات مقتولین نبوده و هدف دیگه‌ای داشته. دستور بررسی دوربین‌های مداربسته تمام طلافروشی‌های شهر صادر شد و از همه بازجویی صورت گرفت، ولی طبیعتاً احتمال اینکه به نتیجه خاصی نرسن زیاد بود چون تعداد طلافروشی‌ها کم بود. خیلی هاشون هم توی اون سالها دوربین مداربسته نداشتن. خبر وقوع این قتل‌های سریالی بالاخره پخش میشه و با پخش شدن اخبار توی مطبوعات موج بزرگی از وحشت بین مردم راه میفته. بعد از پخش شدن این خبر روزی 5 الی 6 نفر
به دادگستری مراجعه می‌کردند و ادعا می‌کردند که از اونها هم سرقت صورت گرفته و قرار بوده اونها هم دزدیده شن، اما تونستن از دست قاتل فرار کنن. در واقع مردم در تلاش بودن که از بقیه عقب نیفتن، یک داستان خیالی سرهم می‌کردن، تحویل پلیس میدادن و از اونجایی که فوق‌العاده ضد و نقیض صحبت می‌کردن، پلیس با یک پیگیری کوچیک متوجه میشد که این افراد دارن دروغ میگن و فقط هدفشون اینه که از این آب گلالود ماهی بگیرن. دقیقاً مثل پرونده الهه حسین نژاد که بعد از پخش شدن خبر قتل این دختر مظلوم، کلی از خانم‌های بلاگر توی اینستاگرام اومدن ادعا کردن که یه راننده اونها رو هم دزدیده، اما بابت این ادعاشون هیچ چیزی برای ارائه کردن نداشتن. اون موقع خانم‌ها دنبال این بودن که غرامت بگیرن، طلا بگیرن یا یک خسارتی از دادگاه بگیرن، اما الان همه دنبال گرفتن بازدید و دنبال کنندن و اصلا این پرونده ای نیست که بشه باهاش شوخی کرد یا در رابطه باهاش داستان درست کرد. 8 فروردین سال 88 یک خبر قتل دیگه به پلیس قزوین میرسه و این بار خبر قتل خانم 70 ساله‌ای به نام عاتقه خراسانی بود. خانواده خانم خراسانی ادعا کردند که روز حادثه خانم خراسانی مهمون داشته، برای مهمونهاش غذا درست میکنه و به خاطر کاری که براش پیش اومده بوده از خونه خارج میشه، اما چند ساعت بعد خبر پیدا شدن جسدش رو به خانوادش میدن. وقتی جنازه رو پیدا میکنن روی سرش یک کیسه پلاستیکی بود که درش با چسب حسابی بسته شده بود و دستهاش هم با چسب محکم به هم بسته شده بود. به جز یک گردنبند طلا سفید چیز با ارزش دیگه همراهش نبود، اما این سری با سری‌های قبل یک فرق بزرگ داشت. برخلاف دفعه‌های قبل جسد خانم خراسانی توی حاشیه شهر یا جاده یا یک جای پرت نبود. برعکس این بار قاتل بعد از خفه کردن مقتول جنازش رو وسط شهر توی یک جوب آب انداخته بود. از اونجایی که هنوز گردنبند طلا گردن خانم خراسانی بود، برای پلیس سوال شده بود که این بنده خدا رو چرا کشته، یا اگر کشتتش چرا طلا رو از گردنش باز نکرده. اصلا چجوری با هم آشنا شدن و هدف قاتل از این قتل چی بوده؟ 1 ماه بعد گزارش پیدا شدن 5مین جسد به اداره آگاهی قزوین میرسه و با توجه به اینکه از اواخر سال 87 تا اوایل سال 89 تقریباً هر ماه یک مقتول روی دست پلیس میذاشته، الان کار پلیس رو سخت‌تر کرده بود. جسد آخر متعلق به صغرا، یک معلم آروم و بی‌حاشیه بود که اونم مثل خانم خراسانی در حالی که یک پلاستیک روی سرش کشیده شده بود و یک طناب سفید و یک تور قرمز دور گردنش پیچیده شده بود پیدا شد. از اونجایی که چند جای این پلاستیکی که روی سر مقتول کشیده شده بود پاره بود، پلیس متوجه میشه که قاتل اول پلاستیک رو روی سر مقتولش کشیده و بعد با یک جسم سخت به سر مقتولش ضربه زده و این ضربه ها به قدری سنگین و محکم بوده که هم سر مقتول رو شکسته هم پلاستیک رو پاره کرده. مامورای پزشکی قانونی توی همون صحنه جرم علت مرگ رو خونریزی و خفگی احتمال دادن. هیچ وسیله قیمتی همراه صغرا پیدا نشد و به نظر می اومد که قاتل طبق معمول اونا رو بعد از قتل دزدیده. توی بررسی محل پیدا شدن جسد مامورا متوجه قطره خونی روی جدول میشن که به نظر می اومد از فاصله خیلی کمی با سطح جدول چکیده. قاتل جنازه رو با زور روی آسفالت کشیده بود، بعد با سختی بلند کرده بود و انداخته بودش توی جوب و این قطره اون لحظه روی جدول چکیده بود. به نظر می اومد قاتل توی این چند لحظه که جسد رو از روی زمین بلند کرده و قرار بوده اون رو توی جوب بندازه، چند لحظه‌ای جسد رو توی بغلش نگه داشته تا بتونه انرژیش رو دوباره به دست بیاره، نفسی چاق کنه و بعد به کارش ادامه بده و همون لحظه اون چند قطره خون از جسد روی جدول چکیده. با وجود این شواهد و مستنداتی که پلیس داشت به این نتیجه رسیده بودن که قاتل میتونه یک زن باشه، چون برای جابجا کردن جسد باید جسد رو روی زمین میکشید و همچنین برای اینکه بتونه دوباره تجدید
تجدید انرژی کنه جسد رو توی بغلش نگه داشته و از طرفی از اونجایی که با هیچ کدوم از مقتولینش درگیری فیزیکی نداشته احتمال میدادن چون یک خانومه مقتولینش رو بیهوش کرده تا بتونه به راحتی به کارش ادامه بده. توی همه صحنه‌های جرم به راحتی میشد این رو تشخیص داد که قاتل این پرونده ها زور زیادی نداره و برای جابجایی مقتولینش خیلی عذاب کشیده. پلیس دیگه مطمئن بود که قاتل این پرونده ها همجنس مقتولینه و تونسته به راحتی اعتماد مقتولینش رو جلب کنه. خانواده سغرا هم ادعا کردن آخرین باری که اون رو زنده دیدن بعد از ظهر روز گم شدنش بوده که توسط برادرش رسونده شده جلوی در امامزاده 4 انبیا و بعد از اینکه خواهرش رو رسونده جلوی در امامزاده اونجا رو ترک کرده. آخرین کسایی هم که اون رو زنده دیدن یکی از شاگردای سغرا و مادر شاگردش بوده که موقع بیرون رفتن از در امامزاده دیدنش. نتایج آزمایش پزشکی قانونی نشون میداد که توی معده سغرا 4 مدل داروی بیهوشی پیدا شده. این نشون میداد که قاتل اول قربانیشو بیهوش کرده و بعد از بیهوشی در بی‌دفاع ترین حالت اون رو خفه کرده. پلیس احتمال میداد که این قاتل با مقتولین قبلیش هم این کار رو انجام داده، اما اگر یادتون باشه توی گزارش پزشکی قانونی توی قتل‌های قبلی هیچ حرفی در رابطه با اینکه مقتولین دارویی مصرف کرده باشن یا توی بدنشون به ماده عجیبی بر بخورن زده نشده بود. برای همین پلیس دوباره درخواست میده تا یک سری آزمایش‌های جدید انجام شه و توی گزارش یکی از قتل‌های قبلی دقیقاً با همین موادی که توی بدن این مقتول پیدا شده بود توی اون گزارش هم مواجه میشن. توی تاریخ 21 اردیبهشت سال 88 یک خانومی به اداره پلیس قزوین مراجعه میکنه و ادعا میکنه که چند ساعت قبل یه نفر قصد دزدیدنش رو داشته و اون موفق شده به سختی از دست اون فرار کنه. اون خانوم میگفت اون روز رفته بوده امامزاده 4 انبیا که یه خانوم میاد میشینه کنارش و شروع میکنه باهاش صحبت کردن و جوری خودشو نشون میداده که انگار میخواسته باهاش بیشتر آشنا شه. به بهونه این که میخواد باهاش دعا بخونه یکم بیشتر کنارش میشینه، اما زیر چشمی به طلاهای این زن نگاه میکرده و راجع به اینکه طلای زرد بهتره یا طلای سفید باهاش صحبت میکنه. این خانم احساس میکنه فضایی که توش گیر کرده فوق‌العاده عجیبه و همونجا تصمیم میگیره بلند شه و بره خونه‌شون. اما همون لحظه زنی که در رابطه با طلا باهاش صحبت میکرده بهش پیشنهاد میده که اگر میخوای بری خونتون من ماشین دارم، ماشینمو جلوی در امامزاده پارک کردم، میتونم برسونمت. و ماشین این خانم چی بوده؟ یک رنوی زرد رنگ. اون خانم میگفت ماشین اون زن عجیبی که دیده بود یک رنوی تقریبا قدیمی بوده و وقتی میخواسته سوار ماشین بشه خانومه سریعا در پشتی ماشین رو باز میکنه و بهش میگه عقب بشین چون اول قراره بریم دنبال دخترم دم در مدرسش و بعد تو رو میرسونم خونه. گفت رفتیم دنبال دخترش، یکم که حرکت کردیم اون زن یک فلاکس و یک لیوان در آورد و برام آب میوه ریخت و به هم تعارف کرد. اما این خانم فوق‌العاده زرنگ بوده و از اونجایی که به گوشش رسیده بوده که جدیداً مد شده دزدا برای دزدیدن طلا و جواهرات خانوم‌ها به اونها آب میوه مسموم میدن تا بتونن اونها رو بیهوش کنن، ترجیح میده تعارف این خانوم رو رد کنه و لب به اون آب میوه نزنه و بهش میگه من اصلا آب میوه دوست ندارم، بده دخترت بخوره. میگفت هر کاری که کرد من لب به اون آب میوه نزدم و وقتی جلوتر رفتیم احساس کردم باید از ماشین پیاده شم. وقتی بهش گفتم همینجا پیاده میشم ماشین رو نگه نداشت. من ترسیدم، هول کردم، شروع کردم به داد و فریاد کردن که همونجا ماشین رو نگه داشت و من فوراً پیاده شدم. بعد از اینکه پیاده میشه راننده خانم فوراً گاز میده و میره و دیگه نمیتونست پلاک ماشین رو برداره. از اونجایی که ادعای این خانم با شواهدی که پلیس داشت همخونی داشت و توی همون تاریخ هم یک قربانی دیگه به لیست پلیس اضافه شده بود، انگار قاتل برنامه‌اش برای دزدیدن این زن
کاملا به هم ریخته بود و ناچار میشه برگرده و یک قربانی دیگه برای خودش پیدا کنه و اون رو به قتل برسونه. شاهد رو میبرن اداره تشخیص هویت برای تشخیص چهره قاتل. اونجا با توصیف تقریبی چهره‌ای که از قاتل به یاد داشته یه پورتری احتمالی از مظنون میسازن. الان پلیس 3 مورد فوق‌العاده مهم داشت که میتونست با این 3 مورد به راحتی قاتل رو دستگیر کنه. ماشین رنوی زرد رنگ، تصویر تقریبی از چهره قاتل و مکانی که قاتل همه مقتولینش رو اکثرا از اونجا انتخاب میکرده. همون امامزاده 4 انبیا. پلیس با این اطلاعات یه گروه رو میفرسته نزدیک امامزاده تا کشیک بدن و اونجا رو زیر نظر بگیرن تا شاید یک سرنخی پیدا کنن. یکی از مامورا میره توی امامزاده تا دوربین ها رو چک کنه. وقتی برمیگرده میبینه ماشینش که جلوی در امامزاده پارک بوده جریمه شده. همونجا توی ذهنش یه جرقه میخوره و با خودش میگه من یه بار اومدم امامزاده 4 انبیا، 1 بار ماشینم رو جلوی در پارک کردم، جریمه شدم. پس این قاتل با وجود اینکه بارها اومده اینجا ماشینش رو جلوی در پارک کرده، احتمال اینکه اینجا جریمه شده باشه توی اون تاریخ‌هایی که قتل رخ داده زیاده. فوراً میره اداره راهنمایی و رانندگی و از اونجایی که یکی از همکارهاش اونجا مشغول به کار بوده ازش درخواست میکنه تا چک کنه ببینه این ماشین با این مشخصات توی تاریخی که قتل‌ها اتفاق افتاده جلوی امامزاده جریمه شده یا نه، اصلاً اونجا حضور داشته یا این فقط یک فکره. وقتی چک میکنن میبینن بله این رنوی زرد رنگ هم جریمه شده بود. مالک این ماشین مدتی قبل به اتهام قتل بانو که توی خونه خودش به قتل رسیده بود و یکی از بستگانش هم بود بازداشت شده و بعد از تایید بیگناهیش آزاد شده. سری میرن سراغ اون پرونده و بازجویی‌های پرونده قتل بانو طاهرخانی و مصاحبه با بستگانش رو چک میکنن که میبینن یه عکس از این خانم توی پرونده موجوده. عکس رو از توی پرونده بر میدارن و به اون خانومی که تونسته بود از دست صاحب رنو فرار کنه نشون میدن تا شناساییش کنه. اون خانم در جا هویت قاتل رو تایید میکنه. قاتلی که پلیس مدت‌ها دنبالش میگشت و به خاطر پیدا کردن این قاتل از تهران کارشناس اعزام شده بود به قزوین کسی نبود جز مهین قدیری. با تایید شدن هویت مهین قدیری همون شب 26 اردیبهشت ماه پلیس طی یک عملیات فوق‌العاده برنامه‌ریزی شده و دقیق حمله میکنه به منزل مهین قدیری توی شهرک مینوی قزوین. بعد از اینکه خونه رو محاصره کردن در میزنن. وقتی شوهر مهین که معتاد بوده و حال خوشی هم نداشته در رو باز میکنه، مامورا با لگد وارد خونه میشن و مهین رو بازداشت میکنن. به مهین دستبند میزنن و منتقلش میکنن اداره آگاهی. اون تو نگاه اول یه آدم معمولی و ساده و بی‌آزار به نظر میرسید. عملاً غیر ممکن بود که کسی نسبت به اینکه این زن میتونه یه قاتل اونم از نوع سریالیش باشه شک کنه. مهین زمانی که داشت بازداشت میشد حدوداً 32 سالش بود. اون تا 3 راهنمایی درس خونده بود و بعد ازدواج کرده بود و ترک تحصیل کرده بود. اون 3مین بچه یک خانواده پرجمعیت بود. یک برادر و 6 تا خواهر دیگه به جز خودش داشت. پدر مهین 8 سال توی ژاندارمری مشغول به کار بوده اما به دلایلی نامعلوم اخراج میشه و بعد از اون وارد کار ساخت و ساز ساختمون و خرید و فروشش میشه و بعد از اون هم یک بنگاه معاملاتی ماشین میزنه و میفته تو کار خرید و فروش ماشین و از اونجا وضعیت زندگیشون از نظر مالی فوق‌العاده عالی میشه. مهین ادعا کرده که نه تنها وضعیت مالی خوبی داشتن زمانی که کودک بوده بلکه رابطش با پدرش توی دوران کودکی عالی بوده. البته این ادعای مهینه. در واقع پدر مهین توی کودکیش مهین رو علی صدا می کرده. از اونجایی که علاقه شدیدی به پسردار شدن داشته ترجیح می داده مهین لباس پسرونه بپوشه. حتی موهای مهین رو پسرونه کوتاه می کرده
و مهین رو با خودش میبرده بنگاه و سر کار. پدرش کلاً تیپ پسرونه مهین رو خیلی میپسندید و تلاش میکرد که مهین این استایل پسرونه رو حفظ کنه و وقتی مهین بزرگ شد با شناختی که تا اینجا ازش دارید وارد نقش یک مرد شد و تلاش کرد توی زندگی شخصیش هم مثل یک مرد رفتار کنه و نقش یک مرد رو ایفا کنه. چون متاسفانه با رفتارهایی که از پدرش دیده بود و یاد گرفته بود متوجه شده بود که اگر مثل یک مرد یا یک پسر رفتار کنه قدرت و احترام بیشتری براش قائل میشن و زن بودن رو در واقع ضعیف بودن میدونست. پدرش برای پسردار شدن بیشتر از 8 بار تلاش کرد تا در نهایت صاحب یک پسر شد و در طی این سالها پدر دختراشو در آورد، بس که این دخترها رو از دخترونگی خودشون دور کرد. مهین ادعا میکنه که دختر خوبی برای خانوادش بوده، همیشه سرش به کار خودش بوده، اما وقتی 14 سالش میشه عاشق شوهر فعلیش میشه که اون موقع دوست پسرش بوده و 21 سالش بوده. چندین بار به خواستگاری مهین اومدن اما خانواده و پدر مهین قبول نمی کردن و در نهایت مهین و شوهرش فرار میکنن، ازدواج میکنن و بعد خانواده مجبور میشن این ازدواج رو به رسمیت قبول کنن، ولی در نهایت مهین رو از خانواده طرد میکنن. مهین با شوهرش هیچ مشکلی نداشت و اتفاقا عاشق همدیگه بودن و در طی این سالها و زندگی که با هم داشتن حاصل زندگیشون شد 2 دختر. اما از شانس بد مهین متاسفانه توی 11 ماهگی دختر کوچیکش دخترش تب شدیدی میکنه و دچار فلج میشه. 2 دستش، 2 پاش و لکنت زبون میگیره و مهین بیشتر وقت روزش رو صرف رسیدگی به این دختر و دختر بزرگش میکرده. شوهرش هم نه تنها کمکی بهش نمیکرد بلکه بهش خیانت هم میکرد. بعد از گذشت یه مدت شوهرش به خاطر رابطه نامشروع با یکی از همکاران خانومش اخراج میشه. این خیانت برای مهین که عاشق اون مرد بود خیلی سنگین بود. شوهرش مثل پدرش درگیر اعتیاد شده بود و عملاً یه بار اضافه بود براش. به خاطر همین دیگه علاقش رو نسبت به همسرش هم از دست داده بود. تازه دعواها و درگیری‌هاشون شروع شده بود و به خاطر هزینه معلولیت دخترش، بیکاری و تغییر شغل زیاد شوهرش و بدتر شدن وضعیت اعتیادش مهین دیگه مجبور میشه خودش کار کنه و هم زن خونه باشه و هم دوباره یک مرد. با پادرمیونی فامیلاشون خانواده مهین دوباره باهاش آشتی میکنن تا اینکه پدرش توی سن 70 سالگی فوت میکنه و دوباره ارتباطشون مثل قبل سرد میشه. برخلاف پدرش مادر مهین رابطه خوبی باهاش نداشته و توی دوران بچگیش با تنبیه و بی‌توجهی و سختگیری‌های شدیدی باهاش رفتار میکرده. تازه ارتباط مادر و دختریشون بدتر هم میشه دقیقاً از اونجایی که مهین راز قتل صاحب خونشون رو به مادر خودش میگه و مادرش از این قضیه سوء استفاده میکنه و هر بار که میخواسته مهین رو اذیت کنه اون رو تهدید میکرده که از اونجایی که از این قضیه خبر دارم اگر به حرفم گوش ندی میرم به پلیس لوت میدم و حتی از این آتویی که از مهین داشته برای این استفاده میکنه تا سهم ارث مهین رو بهش نده. مهین برای حفظ زندگیش و بچه‌هاش ناچار میشه که از خونه بره بیرون و بیرون از خونه کار کنه. برای همین میره یک دست چک میگیره و همینجا شروع مشکلات مالیش بود. چون به عنوان یک زن مستقل عادت داشت که هر کاری رو امتحان کنه تا بتونه روی پای خودش بایسته. از مربیگری آموزشگاه رانندگی گرفته تا آرایشگری و خیاطی همه رو امتحان کرده بود و همه رو همزمان انجام میداد. اما توی این مشکلات و توی این بحران‌ها طی این سالها هیچ وقت پیش مشاور یا روانپزشک نرفته بود. فقط به ورزش کردن رو میاره و همین ورزش کردن
کمکش میکنه از نظر فکری بتونه به زندگیش ادامه بده. اون طی 20 سال زندگی مشترکش همیشه تنها بود و حمایت مالی هیچ کس رو نداشت. نه تنها حمایت مالی بلکه حمایت عاطفیشون رو هم ازش دریغ میکردن و همیشه مستاجر بود و انقدر بهش فشار مالی اومده بود که تصمیم میگیره بره سراغ یکی از اقوامش و ازش وام بگیره. ولی فردی که قرار بوده برای مهین وام بگیره بهش میگه اول باید بهم 10 تا برگه چک بدی و بعد برات وامت رو جور میکنم. 10 تا برگه چک رو از مهین میگیره و فرار میکنه و سر مهین کلاه میذاره. چک های مهین رو میده دست طلبکاراش و خودش هم فراری میشه و الان مهین میمونه با کلی بدهی و چک و طلبکار و الان برای اینکه بتونه بدهی این طلبکارا رو پرداخت کنه ناچار میشه پا توی این مسیر بذاره. بعد از دستگیری مهین اونو بلافاصله میبرن برای بازجویی، اما 48 ساعت به سکوت میگذره و به هیچ کدوم از سوالات بازجوها جواب نمیده. در اصل به نظر میومد که پشت این سکوتش داره به یک سناریو توی ذهنش فکر میکنه و میچینه تا بتونه با تسلط کامل به همه سوالها جواب بده. وقتی هم شروع میکنه به جواب دادن سوالهای بازجوهاش تمام جوابهاش سربالا بوده. مثلا ازش میپرسیدن توی اون روز توی اون صحنه جرم چی کار میکردی؟ ماشینت اونجا رویت شده. اما مهین بهانه می آورده، دلیل های قانع کننده که مثلا دخترم اون روز اونجا بوده، رفته بودم دنبالش، مدرسش تعطیل شده، از اونجا رد شدم و بعد هم فوراً رفتیم خونه و بابت این ادعام شاهد هم دارم. بهش میگن رد کفشی که روی مقنعه یکی از قربانی ها پیدا شده با رد کفشی که روزانه استفاده میکنی مطابقت داشته. همچنین پودر زرد رنگی که توی خونت پیدا کردیم نمونش توی آزمایش خون و کالبد شکافی یکی از مقتولین پیدا شده. به غیر از اون پودر زرد رنگ یک دسته فاکتور جعلی که مربوط به یک طلا فروشی بوده و یک مهر جعلی توی کشوی خونت پیدا کردیم. همچنین اسپری که توی کیف یکی از مقتولین بوده روی میز لوازم آرایشت پیدا شده. تسمه ماشینت هم نو بوده و توی یکی از صحنه‌های جرم هم یک تسمه ماشین قدیمی پیدا شده که انگار متعلق به ماشین خودته. توی صندوق عقب ماشینت هم یه چسب شیشه‌ای پهن پیدا شده. تمام این مدارک به وضوح نشون میداد که مهین مجرمه، اما مهین همچنان تمام اونها رو انکار میکرد و با خونسردی تمام ادعا میکرد که تمام اینا یه تصادفه. از مهین توی بازجویی‌هاش سوال میشه که چرا همه تیکه های بریده شده اخبار که مربوط به قتل ها بوده توی خونت پیدا شده. مهین جواب میده که صرفاً براش جالب بوده و به اخبار جنایی علاقه داشته. ازش راجع به آثار خون شسته شده روی صندلی عقب ماشینش میپرسن که از اون لکه ها نمونه برداشتن و فرستادن تهران تا مطمئن بشن که رد خونه. ولی باز مهین زیر بار نمیره و ادعا میکنه که اون رد خونی که روی صندلی عقب بوده اصلا مربوط به انسان نیست و به خاطر اینه که چند وقت قبل مهین گوشت خریده و خونابه اون روی صندلی ریخته. بهش میگن نه عزیزم، ما اون نمونه خونی که تو شستی رو دادیم به آزمایشگاه و نتیجه که به ما دادن نشون میده این رد خون و این لکه ها مربوط به خون گوسفند یا گاو نیست، بلکه رد خون انسانه. و همونجا مهین گیر میفته و دیگه نمیتونه بهانه‌ای بیاره و مجبور میشه اعتراف کنه. اما قبل از اینکه اعتراف کنه به پلیس میگه بابت اعترافاتش یک تضمین از پلیس میخواد و فقط حاضره در حضور آقای الفت دادستان قزوین این کار رو انجام بده که از قبل با هم یک آشناییتی هم داشتن. توی اون جلسه بازجویی مهین به آقای الفت میگه که یک بچه معلول داره و یک شوهر معتاد که به هیچ عنوان از پس این بچه ها بر نمیاد و اگر 1% مهین توی این زندگی نباشه این بچه روی دست این شوهر میمونه و از پس هزینه هاش نمیتونه بر بیاد و از این مرد میخواد تا به هزینه های بچهش درمانش رسیدگی کنه و میگه فقط در صورتی اعتراف میکنم که هزینه درمان بچم رو
پرداخت کنید و درمانش به هیچ عنوان قطع نشه. دادستان هم بهش قول میده که هر کاری که از دستش برمیاد برای این بچه ها شخصا انجام بده. اما قبل از اینکه اعتراف کنه به دادستان میگه که 1 ساعت وقت میخواد که بره به نمازخونه بازداشتگاه و اونجا با خدای خودش خلوت کنه و بعد از 1 ساعت برمیگرده. در واقع تا اینجا مهین با خودش فکر میکرده که تا این لحظه کسی که اون رو نجات داده و مانع دستگیری شده در واقع خدا بوده. الان هم احساس میکرد که نیاز داره دوباره با خدا صحبت کنه. شاید احتمال میداده این بار هم خدا نجاتش بده. بعد از 1 ساعت که مهین از توی نمازخونه بیرون میاد، حاضر میشه به کارهایی که انجام داده اعتراف کنه. توی اون جلسه بازجویی فقط به 3 فقره از 5 قتلی که مرتکب شده بود اعتراف میکنه. انگیزش هم از اون قتل‌ها این بوده که مشکل مالی داشته و به خاطر اعتیاد و دست به زن شوهرش دست به این کارها زده، چون رسما اون تنها نانآور خونش بوده. میگفت دلیل اینکه قربانی‌هاش رو از بین خانم‌های مسن انتخاب می‌کرده این بوده که اونها دیگه عمر خودشون رو کرده بودن و بالاخره نوه و نتیجه هاشون رو دیدن. خودش رو راضی می‌کرد که کمتر دلش براشون بسوزه. پلیس هم تصمیم میگیره که دوباره برای کامل کردن پرونده صحنه‌های جرم رو با حضور خود مهین بازسازی کنه. در واقع دلیل این کار این بود که میخواستن اعترافات مهین رو نهایی کنن و تا برگزاری دادگاهش اون نتونه اظهاراتش رو تغییر بده و توی روند پروندهش تاثیر مثبتی داشته باشه و همچنین بعداً ادعا نکنه که تحت فشار اعتراف کرده. اون طبق چیزهایی که شنیده بود برای خریدن داروهای بیهوشی میاد تهران و از ناصر خسرو از یه آقای 37 ساله سیانور میخره، ولی بعد که میاد خونه شک میکنه که شاید سرش کلا گذاشته باشن. برای همین تصمیم میگیره بریزه توی شربت شوهرش و به خورد شوهرش بده تا تستش کنه. در نهایت شوهرش با یک مقدار کم سیانور 2 روزی بیهوش بوده و بعد به هوش میاد که خیلی به شخص برای من عجیبه. مهین خیالش راحت میشه که سرش کلاه نرفته و دارو کار میکنه. تصمیم میگیره اون دارو رو توی آب میوه بریزه و به مقتولینش بده تا با خیال راحت اونها بیهوشن و اون هر چیزی که دوست داره رو به راحتی برداره. سر صحنه جرم اول یعنی قتل کبرا ازش میپرسن چطور با مقتول آشنا شدی که مهین جواب میده برای پیدا کردن شکار اولم رفتم آزمایشگاه. ازش میپرسن چرا آزمایشگاه؟ مهین جواب میده معمولاً خانم‌های مسن و تنها میان توی آزمایشگاه چند ساعتی تنها میشینن و بعد از اینکه آزمایش میدن کمی حالشون بد میشه. همچنین ادامه میده که چند ساعتی توی آزمایشگاه نشسته تا کبرا سر رسیده. نیم ساعت نشسته تا منتظر کبراشه. بعد از اینکه کبرا میره آزمایشش رو میده و میاد بیرون احساس میکنه کبرا رنگ و روش پریده. میره جلو و وانمود میکنه که یک چیزی از کیف کبرا افتاده روی زمین. بر میداره و بهش میگه خانم ببخشید این مال شماست. اما کبرا بهش میگه نه عزیزم این مال من نیست. ولی مهم نیست چه مکالمه‌ای با هم داشتن. مهم اینجاست که سر صحبت رو با کبرا باز کرده بود. خودش میگه کبرا یک روسری سرش بوده که اون رو گره زده و از زیر گره‌ای که زده بود یک گردنبند خیلی بزرگ به چشمم میخورد که چشمم رو گرفت. بعد از اینکه سر صحبتشون باز شد به کبرا میگه رنگ و روتون خیلی پریده. اگر قصد دارید برید خونه یا جای دیگه من ماشین دارم میتونم برسونمتون. سوار ماشین مهین میشن و مهین به بهانه اینکه به فکر فشار کبراست که فشارش نیفته آب میوه‌ای که توی ماشین داشته و در اصل از قبل با سرنگ توش دارو تزریق کرده بود رو به کبرا میده و میگه بخور تا قند خونت بالا بیاد. کبرا با کلی اصرار آب میوه رو میخوره. 1-2 دقیقه که میگذره مهین به بهونه بنزین زدن از ماشین میاد پایین و طولش میده تا قربانیش بیهوش بشه. مهین میگفت وقتی کبرا آب میوه رو خورد نیم ساعت بعدش داشت یواش یواش بیهوش میشد. هی بین راه سرش میافتاد سمت من و من دوباره اون رو بر میگردوندم سر جاش. گاهی به هوش میومد و از من عذرخواهی میکرد. مهین ادعا میکنه که اصلا قصد نداشته اون رو به قتل برسونه و میخواسته وقتی کارش با کبرا
کبرا تموم شده اون رو برسونه در خونهشون و بعد بره دنبال زندگیش. اما به این موضوع فکر میکنه که اگر کبرا رو رها کنه احتمال اینکه اون بهوش بیاد و بعد اون رو شناسایی کنه زیاده، چون مهین برای اینکه بتونه اعتماد کبرا رو جلب کنه اسم خودش رو به کبرا گفته بوده. برای همین ریسک نمیکنه و تا وقتی که کبرا بیهوشه اون رو خفه میکنه. مهین میگه پیچیده سمت یک فرعی کنار یک کانال آب. اونجا خلوت بوده و مهین راحت تونسته طلاهای کبرا رو ازش بگیره. کبرا یک حالت نیمه بیهوش داشته. از ماشین پیادش میکنه و تا جایی که میخواسته رهاش کنه میکشونتش و این بین کفشش از پاش در میاد. قطعا یادتونه که توی اون صحنه جرم یک لنگه کفش هم توی صحنه پیدا شده بود که البته متعلق به کبرا بود، ولی کفش مهین هم از پاش در اومده بوده و حتی یک خار هم توی جورابش فرو رفته بوده. و جالبیش اینجاست که رد پای مهین بدون کفش روی خاک بوده، اما دوباره کفشش رو پاش میکنه و محل رو ترک میکنه. مهین بعد از قتل میره مدرسه دنبال دخترش و با هم بر میگردن خونه. چند روز بعد برای اینکه مطمئن بشه قربانیش مرده میره سر کوچه کبرا و میبینه اعلامیه‌اش رو زدن به دیوار. بعد از اینکه مطمئن میشه مقتولش به قتل رسیده و دیگه توی این دنیا نیست برای فروش طلاهاش اقدام میکنه. اما کجا میخواسته این همه طلا رو بدون فاکتور بفروشه؟ برای همین این بار هم تصمیم میگیره برای فروش طلاها به تهران بره، چون توی قزوین هیچ کس بدون فاکتور ازش طلاها رو بر نمیداره. برای همین میره سمت تهران حوالی ناصر خسرو و با آب کردن طلاها یه مبلغی نزدیک 800-900 هزار تومان گیرش میاد. دادستان و بازپرس به هیچ عنوان باور نمی‌کردند که مهین یک زن خانه‌دار با وجود یک بچه معلول و یک بچه محصل و یک شوهر معتاد توانایی این رو داشته با وجود این همه مسئولیت که بتونه این همه زن رو به تنهایی به قتل برسونه و احتمال میدادن که مهین یک همدست هم داشته و شک اولشون این بود شاید همدست مهین همسر معتادش باشه، چون یک زن به تنهایی نمیتونست چنین جرم‌های سنگینی رو مرتکب شه. به شوهرش هم مظنون میشن و تمام تلاششون رو میکنن که همدست یا همدست‌های مهین رو هم دستگیر کنن. برای همین میرن سمت ناصر خسرو و اونجا هر کسی که بهش دارو فروخته طلا رو ازش خریده دستگیر میکنن و ازش بازجویی میکنن، اما بیفایده بود. مهین اصلا همدستی نداشت. در رابطه با قتل دوم یعنی خانم گرجی، مهین ادعا میکنه که با این خانم توی کانون بازنشستگان آشنا شده و اونجا چشمش به طلاهای این زن افتاده و چشمش رو گرفته و همونجا نقشه قتلش رو برنامه ریزی کرده. برای همین چند روز بعد دوباره میره کانون بازنشستگان و به بهانه اینکه خودش رو یک بازنشسته جا زده از این خانم شروع میکنه کلی سوال پرسیدن تا بتونه باهاش آشنا شه، صمیمیت ایجاد کنه، تا در نهایت وقتی این خانم قصد داشته برگرده خونه مثل همیشه بهش پیشنهاد بده که اون رو برسونه منزل. خانم گرجی قبول میکنه. سوار ماشین که میشن به بهانه گرمای هوا یکی از آب میوه‌هایی که با سرنگ توش دارو ریخته بود رو به این خانم میده. الان مهین دیگه نسبت به قتل اول حرفه‌ای تر شده بود. این بار روی صندلی جلوی سری خرت و پرت میذاره و از این زن میخواد که بشینه روی صندلی عقب. اصلا تعجب نکنید، هوا داره روشن میشه و این اولین پرونده‌ایه که از دل تاریکی به روشنایی میریم و ادامه پرونده رو باید اینجوری بهتون بگم که بازپرس‌های این پرونده در تعجب بودن که مهین چطور میتونسته با این همه آدم، این همه خانم، اون هم خانم‌های مسن‌تر از خودش، انقدر سریع و راحت صمیمی شه و اعتمادشون رو جلب کنه. حتی خانومی که تصویر چهره مهین رو برای پلیس ترسیم کرده بود میگن زنیه که به زمین و زمان مشکوک بوده، به هیچ
هیچکس اعتماد نمی کرده، اما مهین موفق شده بوده اون رو هم تا یه جایی گول بزنه. مهین بعد از اینکه مطمئن میشه قربانیش بیهوش شده، میره سمت اتوبان و توی یک فرعی خلوت نگه میداره. بعد چند تا روزنامه میذاره لای پنجره عقب و شیشه عقب رو باهاش میپوشونه تا از بیرون چیزی معلوم نشه. میاد توی ماشین و نخ قیتون رو بر میداره و میندازه دور گردن مقتولش و اون رو خفه میکنه. بعد از اونم طلاها رو از دور گردنش باز میکنه. علنگوها رو با جوراب پاریزیانی که از قبل گذاشته بوده توی ماشین از دست مقتول در میاره. کارش که تموم میشه تا شب با جنازه توی شهر میچرخه تا توی تاریکی شب راحت‌تر بتونه از شهر جنازه خلاص بشه. شب که میشه جنازه رو میبره سمت پارک جنگلی تا توی یک فرعی ولش کنه که یهو متوجه میشه ماشینش خراب شده و میگه اگر جلوتر میرفتم ممکن بود گیر کنم. برای همین جنازه رو همونجا رها میکنه، تسمه ماشین رو عوض میکنه و تسمه قدیمی رو همونجا رها میکنه. همون شب برمیگرده خونه برادرش، دخترهاش رو برمیداره و برمیگردن منزل و مشغول کارهای روزمره میشن. روز بعدش دخترش رو میذاره مدرسه و خودش هم راهی تهران میشه. این بار نه تنها برای فروش طلاها رفته بود، بلکه از دارو فروش ها که دست فاکتور هم میفروختن یک سری فاکتور و مهر جعلی میخره تا برای دفعه بعد بتونه طلاها رو با قیمت واقعیشون بفروشه، چون این بار برنامه داشته. بعد از قتل دوم موعد چک‌هاش میرسیده و اون اصلاً پول کافی نداشته. برای همین تصمیم میگیره بره امامزاده چهار انبیا و اونجا دنبال یک مقتول جدید بگرده. اونجا زنی رو میبینه که به قول خودش یک طلا فروشی سیار بوده. به قدری این زن به خودش طلا آویزون کرده بوده که مهین میگه نمیدونم گردن درد نمیگرفت اگه این زن رو میکشتم نصف مشکلاتم حل میشد. نزدیک میشه، بهش میگه شما شکل مادرمید و باهاش گرم صحبت میشه و در نهایت بهش پیشنهاد میده این زن رو برسونه خونش. وقتی سوارش میکنه طبق معمول بهش آب میوه تعارف میکنه، اما این بار خانومه بهش میگه دوست نداره و نمیخوره. مهینم که تیرش به سنگ خورده بوده مجبور میشه اون خانوم رو برسونه خونش و اون روز به خاطر اینکه جلوی در امامزاده نگه داشته بوده 100,000 تومان جریمه میشه. تازه ضررم میکنه. از اونجایی که مهین وقتی نداشته و باید پول جور میکرده فوراً برمیگرده امامزاده و یه نفر دیگر رو پیدا میکنه. یکم صبر میکنه تا شکارش رو پیدا کنه. اونجا نون و پنیر خیراتی که توی امامزاده گرفته بود رو میبره میده به تومش و سر صحبت رو با خانوم خراسانی باز میکنه. مهین موقع رفتن به خانوم خراسانی پیشنهاد میده که برسونتش و اونم قبول میکنه و به همون روش قبلی بیهوشش میکنه. بعد از بیهوش کردنش میره یه جای خلوت و طلاهاش رو در میاره و در نهایت خفش میکنه. ولی این دفعه مثل سریای قبل نبود. این بار مهین اون رو با کشیدن یک پلاستیک روی سرش و پیچیدن چسب دور گردنش خفه میکنه. شاید براتون سوال باشه که مهین چرا این کار رو انجام داده، اما از اونجایی که مهین هم مثل بقیه مردم اخبار رو دنبال میکرده، در جریان بوده که پلیس دنبال قاتلی میگرده که تمام مقتولینش رو با این روش به قتل میرسونه، پس باید روش قتلش رو عوض میکرده و خیلی هوشمندانه تلاش میکنه رد خودش رو گم کنه. حتی موقع بازسازی صحنه برمیگرده به آقای افروز میگه دیدی مقتولو چجوری وکیوم کرده بودم؟ اون گردنبند طلا سفیدی که گردن مقتول مونده بود رو یادتونه؟ آقای افروز ازش میپرسه تو هر سری تمام مقتولینت رو کاملا لخت میکردی، هر چیز با ارزشی که داشتن رو بر میداشتی، چطور این یه دونه از دست در رفت؟ چرا گردنبند این خانوم رو بر نداشتی؟ مهین یه لحظه شوکه میشه و میگه ای وای مگه اون طلا بود؟ من فکر میکردم اون بدله.
و ناراحت میشه از اینکه ضرر کرده و اونو بر نداشته. یعنی به جای اینکه پشیمون باشه بابت قتل‌هایی که انجام داده، الان ناراحته که یه تیکه طلا رو از دست داده. مهین به همین 3 تا قتل اعتراف میکنه و زیر بار قتلی که قربانی خاله شوهرش بوده و قتل آخر که به سر مقتول ضربه خورده بود نمیره. بازپرسا هم اصراری نداشتن. اونا نمیخواستن قاتل رو تحت فشار بذارن تا به ترتیب به قتل‌ها اعتراف کنه، چون دوست نداشتن اطلاعات دروغ بشنون. برای همین شروع میکنن به سوال پرسیدن در رابطه با جرایم دیگه‌ای که مهین مرتکب شده بود، مثل اون پرونده‌ای که به عنوان مظنون دستگیر شده بود اما رفع اتهام شد و بعد آزاد شد. اما قربانی این پرونده یک زن نبود، بلکه یک مرد بود، یک پیرمرد که صاحب خونه مهین بود و از قضا به مهین هم فوق‌العاده چشم داشت و مهین هم به عنوان مظنون بازداشت شده بود و بعد از اینکه نتونسته بودن مجرم بودنش رو اثبات کنن آزاد میشه و رفع اتهام میشه. روز حادثه مهین با صاحب خونش میره بانک تا بهش کمک کنه 2 میلیون تومان از بانک پول نقد بگیره. اون فرم بانک رو با دستخط خودش پر میکنه. مهین اون روز تنها کسی بوده که توی اون ساختمون بوده و پلیس 2 قطره خون روی گلگیر ماشینش پیدا میکنه. از اونجایی هم که قربانی‌های قبلیش رو به روش خفه کردن به قتل میرسونده، واضح بود که یک داستان دیگه‌ای در کاره. بازپرس ازش در رابطه با اون پولی میپرسه که پیرمرد از حساب بانکیش برداشت کرده، چون دقیقاً توی همون تاریخ 2 میلیون تومان خرج ماشین آموزشگاه رانندگی میشه و مهین این پول رو به راحتی پرداخت میکنه، اما ادعا میکنه که این پول رو از یکی از دوستانش قرض کرده و پول اون پیرمرد رو بر نداشته. اما بازپرس پرونده به قدری پافشاری میکنه و به روش‌های مختلف از مهین سوال میپرسه تا در نهایت مهین به قتل آقای مافیفرد هم اعتراف میکنه و این بار میرن خونه مرحوم تا صحنه قتل رو بازسازی کنن. اون اعتراف میکنه که داستان برمیگرده به جایی که شوهرش 1 سال قبل از کشته شدن صاحب خونه‌شون به خاطر اعتیادش از کار بیکار شده بوده و یه وقتایی ازش پول دستی میگرفته. صاحب خونه هم که میبینه این مرد خیلی خیری برای خانوادش نداره و بود و نبودش فرقی نمیکنه، هوا برش میداره و شروع میکنه به مهین پیشنهادهای غیر اخلاقی دادن و میگفته طلاق بگیر و بیا زن خودم شو تا خرج خودت و بچه هاتو بدم. مهین میگفت که این آدم مدام میومده توی حیاتو خونش رو دید میزده. میگه قرار بود صاحب خونه 100 تومن بهش قرض بده تا لاستیک جلوی ماشین رو عوض کنه و در ازاش هم یک چک 120 تومانی به عنوان ضمانت از مهین بگیره. مهین و صاحب خونه وقتی از بانک برمیگردن، از اونجایی که مهین توی خونهشون لباسشویی نداشته، تصمیم میگیره لباسهای کثیف رو ببره خونه مادرش رو بشوره و برگرده. وقتی برمیگرده خونه متوجه میشه که صاحب خونهشون به لباسیرهای شخصیش که روی بند پهن کرده بوده توی حیاط تا خشک بشه دست زده و این اولین بارش نبوده و بارها چنین کاری رو انجام داده. مردک مریض. وقتی هم که وارد خونه میشه متوجه میشه صاحب خونه وسط خونه ایستاده، اما توی چه شرایطی اون مرد رو میبینه دقیقاً نمیدونیم، اما قطعاً توی شرایط مناسبی نبوده. فوق‌العاده عصبی میشه و این مرد باز هم شروع میکنه به همون حرفهای همیشگی که چرا زن من نمیشی؟ بابا بیا زن من شو، بسته، چرا اینقدر اذیت میکنی؟ مهین همونجا با این مرد درگیر میشه و تمام تلاشش رو میکنه تا این مرد رو از توی خونش بیرون کنه. میگفت بارها اومده بود سراغم و میگفت زنم شو، کرج برات خونه میخرم، یه پژو میندازم زیر پات و از بچه هات مراقبت میکنم. مهین عصبانی میشه، هلش میده سمت در، هی اون اصرار میکنه
و هی مهین هلش میده. یه جا وسط این هل دادنا صاحب خونش میخوره زمین و مهین مشت محکمی توی بینیش میزنه و با یه چیز سنگین میزنه توی سر صاحب خونه. این مرد 4 دست و پا میشه و التماس میکنه که مهین ولش کنه و قول میده دیگه براش مزاحمت ایجاد نکنه، اما مهین به قدری عصبانی بوده که میره سمت آشپزخونه و یک طناب بلند پیدا میکنه. برمیگرده سمت پیرمرد و طناب رو دور گردنش و بعد دور 2 تا دستش و ادامش رو هم دور 2 تا پاش میپیچه، جوری که مثل یک جنین طناب پیچ میشه و دیگه نمیتونسته حرکتی کنه. همونجا 2 تا مشت محکم هم دوباره توی صورت این مرد میزنه و در نهایت با کلی مقاومت این مرد مواجه میشه و 2 طرف طنابی که دور گردن پیرمرد شل بوده رو محکم میگیره و میکشه تا خفش کنه. به قدری که صورتش کبود میشه، زبونش بیرون میفته و چشاش به خاطر فشاری که بهش وارد شده بوده از حدقه بیرون میزنه. مهین با افتخار تمام داشت تک تک این صحنه ها رو بازسازی میکرد. حتی ذره ای از کاری که کرده بود پشیمون نبود. بعد از قتل لباس های بیرون صاحب خونه رو بر میداره و با جسد منتقل میکنه توی پرایدی که متعلق به آموزشگاه رانندگی بوده تا وانمود کنه این مرد رفته بیرون از خونه، اما یه سوتی فوق‌العاده بزرگ میده. عینکی که همیشه همراهش بوده رو فراموش میکنه برداره و جا میذاره توی خونه، اما این مرد هیچ وقت بدون عینک جایی نمیتونسته بره. وقتی دختر مهین از مدرسه برمیگرده توی ماشین مادرش یک جفت کفش مردونه میبینه که متعلق به صاحب خونه بوده، اما مهین همیشه این رو توی مصاحبه هاش گفته که از این موضوع فوق‌العاده ناراحته و پشیمونه که دخترش این صحنه رو دیده و قطعاً بو برده، متوجه شده که مادرش با اون مرد یه کاری کرده اما به روی مادرش نیاورده و ریخته توی خودش. جسد رو شبونه میندازه داخل یک کانال آب و متاسفانه جریان رو برای شوهرش تعریف میکنه و این تنها قتلی بوده که شوهرش ازش خبردار میشه. اونم به خاطر این جریان رو به شوهرش میگه، چون چند روز بعد که میره به جنازه سر بزنه متوجه میشه جای جنازه مناسب نیست. خودش هم دیگه زور جابجا کردن جنازه رو نداشته. اون میگه به شوهرم گفتم صاحب خونه به هم نظر داشته و مجبور شدم بکشمش. بعدم شوهرش رو مجبور میکنه لباس رفتگرها رو بپوشه و بره جنازه رو جابجا کنه و ببره زیر پل که دیرتر پیدا شه. خودش با تمسخر اینجا رو ادامه میده و میگه کافی بود فقط قاضی کف دستامو ببینه تا بفهمه اون قتل کار منه. به قدری طناب و محکم دور گردن اون پیرمرد پیچیده بودم که دستام زخمی شده بود، ولی زمانی که رفته بودم دادگاه دستهام رو به هم چسبونده بودم و گذاشته بودم بین پاهام تا چیزی معلوم نشه. مهین اینجا میگه کار خدا بوده که قاضی نفهمیده و 1 ماه بعد از دستگیریش آزاد میشه. در نهایت مهین به قتل صغرا که یک جسم سخت به سرش خورده بود هم اعتراف میکنه. اون میگه 6 اردیبهشت اول میره از یک لوازم تحریری یک چسب پهن میخره و بعد میره امامزاده 4 انبیا تا تومش رو پیدا کنه، تا اینکه صغرا رو میبینه و بهش آشنایی میده. سر صحبت رو باهاش باز میکنه و بعد بهش پیشنهاد میده برسونتش. وقتی داشتن از امامزاده بیرون میرفتن مهین جلوتر میره تا ماشین رو بیاره دم در و آخرین افرادی که صغرا رو زنده دیدن شاگردش و مادر شاگردش بوده. بعدم طبق عادت بهش آب میوه میده، اما بلا فاصله بعد از اینکه آب میوه مسموم رو به صغرا میده اون حالش بد میشه و بالا میاره و همچنان گیج و منگ بوده. اونجا مهین میترسه، چون اگر دارو اثر نمیکرد صغرا دستش رو میخوند و حسابی براش بد میشد. داشت سرفه میکرد. مهین یه جای خلوت میزنه کنار و از صندوق عقب ماشین چسب و کیسه پلاستیکی رو بر میداره. مهین میگه چون نمیتونه صغرا رو توی حالت دست و پا زدن بکشه، یک سنگ پیدا میکنه و تو همون ماشین باهاش چندین بار میکوبه توی سرش و بعدم خفش میکنه.
سوار ماشین میشه و راه میفته سمت دانشگاه و توی یکی از کوچه پس کوچه ها بین دوتا ماشین سنگین ماشین رو پارک میکنه، جنازه رو بیرون میکشه و تمام وسایل مقتول رو کنار جسدش میذاره. تا اینجا مهین به همه قتل هایی که مرتکب شده بود اعتراف کرده، به جز قتل خاله شوهرش که توی خونه خودش به قتل رسیده بود، اون هم سر سفره صبحانه. در واقع مهین همه رو خسته کرده بود و بازپرس پرونده ازش میپرسه وقتی میدونیم این قتل رو تو مرتکب شدی چرا انقدر پافشاری میکنی که اعتراف نکنی؟ در نهایت متوجه میشن مشکلش بچه معلولش بوده. مهین ترسیده بود که اگر به اون قتل اعتراف کنه مادر شوهرش که حامی خودش و بچه هاش بوده بعد از اینکه بفهمه کی خواهرش رو کشته دیگه حاضر نمیشه بچه هاش رو نگه داره. از اونجایی که خانواده خودش هم طردش کرده بودن، با زندان رفتن مهین دیگه کسی نبود که از بچه ها مراقبت کنه و اینجوری بچه ها رو میفرستادن بهزیستی. برای همین زیر بار اون یه مورد نمیخواست بره. بازپرسا هم که اینو متوجه میشن میرن با مادر شوهر مهین صحبت میکنن و ازش میخوان که بهش اطمینان بده بچه هاشو نگه میداره تا بلکه اعتراف کنه. بالاخره مادر شوهرش به دیدنش میاد و بهش اطمینان میده که از بچه ها مراقبت میکنه و در نهایت مهین به این قتل هم اعتراف میکنه. مهین روز قتل رو اینطوری توصیف کرده که ماشینش رو چند تا کوچه پایین‌تر پارک کرده و از توی ماشین یکی از آب میوه هایی که قبلا بهش داروی بیهوشی تزریق کرده بوده رو با خودش برمیداره و توی کیفش میذاره. در واقع به بهونه اینکه اومده به خاله شوهرش سر بزنه وارد خونه خانم طاهرخانی میشه. به محض ورودش تلفن رو از برق میکشه که حین نقشه کسی تماس نگیره و از حضور مهین به کسی چیزی گفته نشه تا سر فرصت مناسب وقتی خاله میخواسته قرصش رو بخوره مهین آب میوه رو در میاره و میگه به جای آب با این آب میوه بخور، مقوی ترم هست. خلاصه خاله شوهرش آب میوه رو میخوره و کم کم سطح هوشیاریش پایین میاد. مهین میره ازش میپرسه که گردنبندت رو کجا گذاشتی؟ اونم چون هوشیار نبوده به مهین آدرس میده و بعد بیهوش میشه. بعد از اینکه از هوش میره مهین میره سراغ گردنبندی که بهش آدرس داده بوده، اون رو پیدا میکنه و میره سراغ خود خاله تا علنگوهاش رو در بیاره. اینجا مهین تعریف میکنه که یکم از این قربانیش خجالت میکشیده و برای اینکه چهرش رو نبینه صورتش رو بر میگردونده سمت زمین و علنگوها رو به راحتی و بدون فشار از دستش در می آورده. بعد هم به عنوان امضای قتلهاش مقتول رو با روسری خودش خفه میکنه و شروع میکنه به تمیز کردن صحنه. لیوان چایی که خاله براش آورده بود رو میشوره، خشک میکنه و میذاره سر جاش و آب میوه ها رو هم بر میداره و با دقت تمام جوری که کسی نبینه از ساختمون خارج میشه و سوار ماشینش میشه و میره. 30 دی ماه سال 88 اولین دادگاهش برگزار میشه و توی این دادگاه به غیر از اسم مهین، اسم تمام کسایی که به مهین دارو فروخته بودن، طلاها رو ازش برداشته بودن هم آورده میشه و جدا جدا برای هر کدومشون حکم صادر میشه. اما جالبه که مهین 2.5 ساعت بعد از شروع این دادگاه به دادگاه میرسه. لحظه ورود صورتش رو از خجالت با چادر پوشونده بود. این کارش باعث اعتراض اولیای دم میشه. البته وقتی اخبار دستگیریش پخش شد هیچ کس تا اون موقع چهره واقعی مهین رو ندیده بود غیر از مامورا و میخواست در واقع چهرش دیده نشه. مهین به جایگاه میره و نحوه قتل قربانی‌هاش رو کامل توضیح میده. یکم که صمیمی‌تر میشده به هوای رسوندنشون بهشون آب میوه مسموم میداده، بیهوششون میکرده و بعد خفشون میکرده. طلاها رو میدزدیده و آخر سر جنازه هاشون رو جاهای مختلف شهر رها میکرده. توی دادگاه در رابطه با مشکلات مالیش صحبت میکنه و اینکه سرش کلاه گذاشتن، ازش چک گرفتن و کلی طلبکار رو ریختن سرش و میگه اگر اون فرد سر من رو کلاه
میذاشت، من هیچ وقت پام رو توی این راه نمیذاشتم. توی دادگاه قاضی ازش میپرسه علت این که مقتولینت رو از بین خانومهای مسن انتخاب میکردی چی بوده؟ مهین جواب میده به خاطر این خانومهای مسن رو انتخاب میکردم چون دیگه عمر خودشون رو کرده بودن، چشمشون به دنیا نبود. همچنین باورش این بود که این زنها حکم ویترین طلا فروشی های سیار رو دارن و برای این به خودشون انقدر طلا آویزون میکنن تا چشم کسایی که طلا ندارن رو در بیارن. مهین میگفت شبا همیشه خواب کسایی که کشته بود رو میدید و عذاب وجدان شدیدی داشته تا اینکه بالاخره اون شبی که اعتراف میکنه میتونه راحت بخوابه. احساس میکرد یه بار سنگین از روی دوشش برداشته شده و دیگه کسی به خوابش نمیاد. در تمام مدتی که جواب سوالهای قاضی رو میداد سرش رو بالا نمی آورد و به صورت هیچ کس نگاه نمی کرد. سوالا که طولانی شد آخر جلسه مهین دیگه خسته میشه و از قاضی درخواست میکنه بهش اجازه بده بشینه و نشسته به سوالها جواب بده. اما جوابهایی که مهین توی دادگاه میداد برای هیچ کدوم از اولیای دم قابل قبول نبود و بین صحبتهاش میپریدن و میگفتن متهم داره دروغ میگه. اما مهین میگفت تمام چیزهایی که تا الان به زبون آورده عین حقیقته و چون چیزی برای از دست دادن نداره داره حقیقت رو میگه. جلسه دوم 10 بهمن سال 88 برگزار شد و توی این جلسه بیشتر تمرکز روی امکان وجود همدست برای مهین بود. وکیل مهین توی این دادگاه در دفاع از موکلش میگه شاید دفاع از مهین قدیری از دید خیلی ها غیر قابل توجیه و نادرست باشه، ولی با توجه به قوانین هر فردی حق این رو داره که وکیل داشته باشه، حتی اگر این آدم یک قاتل باشه. مهین الان همه اتهاماتش رو قبول کرده بود و آماده قصاص بود. مهین آخر جلسه از رئیس دادگاه درخواست میکنه تا با مردم چند کلمه‌ای صحبت کنه و توی صحبت‌هاش رو میکنه به اولیای دم و بهشون میگه شما یکیتون مادرتون رو از دست داده، یکیتون خواهرتون رو، ولی بچه‌های من همه کسشون رو دارن از دست میدن. تو رو خدا بهتون التماس میکنم دست به دست هم بدید و اجازه ندید یک مهین دیگه متولد بشه. من زاده دست خود این مردم و همین شهرم. به هیچ وجه دوست ندارم از قاتلی دفاع کنم، اما برام سواله اگر واقعا شوهرش خیانت نمی کرد، حمایتش می کرد، خانوادش طردش نمی کردن، حمایتش میکردن و مجبور نبود نقش یک مرد رو در زندگی ایفا کنه، آیا باز هم دست به چنین کارهایی میزد؟ شاید اگر بچه معلولش امکانات و خدمات رفاهی درستی از دولت میگرفت این مادر بابت هزینه ها و مشکلات مالی دست به چنین کار وحشتناکی نمیزد. البته اینو یادمون نره که خیلی از مردم مشکلات سخت‌تر و وحشتناکتری از مهین رو تجربه کردن و به نظرم این برمیگرده به ذات آدما و البته وجدان بیدارشون. وقتی وجدانت بیدار باشه و ذات درستی داشته باشی هیچ وقت به خاطر مشکلات مالی دست به قتل نمیزنی. اصلاً با خودفروشی یک زن موافق نیستم، حتی اگر در بدترین شرایط باشه. اما از اونجایی که این زن پیشنهاد روابط نامشروع و غیر اخلاقی از طرف صاحب خونش داشته، حاضر به تن فروشی نشده اما حاضر شده دست به قتل بزنه. توی جلسه آخر در دفاع نهایی از خودش در رابطه با مشکلات مالیش صحبت میکنه و میگه این موضوع روی روح و روانش تاثیر بدی گذاشته و اصلا نمیفهمیده داره چی کار میکنه. اون میگه توی جنایتش خیلی ها مقصر بودن، مثل کسی که ازش چک برای وام 10 میلیونی میگیره ولی پول بهش نمیده، طلبکارهایی که هر روز تهدیدش میکردن که میندازنش زندان، فروشنده های داروی بیهوشی، کسایی که براش فاکتور تقلبی ساختن و طلا فروشی که بدون فاکتور طلاهای دزدیش رو ازش خریده. همه و همه مقصرن جز خودش. مهین میگه در نهایت من گناهکارم باشه، ولی بچه های من گناهی ندارن و از حضار میخواد تا نذارن دخترهاش به خاطر این قضیه آواره بشن
و جامعه طردشون کنه. در نهایت آخر صحبت‌هاش نامه‌ای که دخترش براش نوشته بود رو میخونه و از روزنامه‌نگارها درخواست میکنه که به هیچ عنوان اسم دخترش رو رسانه‌ای نکنن. همچنین میگه دیگه طاقت این همه سرشکستگی رو ندارم. زودتر اعدامم کنید تا هم خودم راحت شم، هم خانواده قربانی ها دلشون خنک شه. توی این دادگاه شوهرش هم احضار شده بوده که شرکت نمیکنه و در نهایت این مادر میتونه بچه‌هاش رو هم ببینه. از اونجایی که شوهرش توی این دادگاه احضار شده بوده و شرکت نکرده، قاضی اون رو محکوم میکنه به همدستی با مهین توی قتل صاحب خونشون و جابجا کردن جنازش. همچنین برای مهین وثیقه گذاشته بوده و این قاتل رو از بازداشت بیرون آورده بوده. از طرفی ازش 30 گرم شیشه میگیرن و همچنین محکوم میشه به خاطر اینکه مشروبات الکلی درست میکرده. در آخر متهم ردیف اول این پرونده مهین قدیری متهم میشه به 6 فقره قتل عمد، سرقت جواهرات قربانی ها و سرقت 2 میلیون وجه نقد. با تایید مهین برای تمام اتهام‌های وارده پرونده بسته میشه و برای رأی نهایی به دیوان عالی کشور فرستاده میشه. حکم مهین صادر میشه و برای اجرا به دفتر رئیس قوه قضاییه فرستاده میشه. مهین محکوم به 74 ضربه شلاق تعزیری، برگردوندن اموال و طلاهای دزدیده شده و 6 بار قصاص نفس شده بود. بالاخره بعد از 2 سال ساعت 7:30 29 آذر سال 89 روز اجرای حکم مهین رسید. اونم توی محوطه زندان قزوین. صبح روز اعدام با 1 ساعت و نیم تأخیر دادستان قزوین، معاونش، بازپرس پرونده، قاضی اجرای احکام، رئیس زندان و بستگان و اولیای دم تمام قربانی ها توی محوطه جمع شدند. ولی هیچ کس از فامیل های مهین، حتی وکیلش، توی مراسم اجرای حکمش نبود. قبل از اجرای حکم گویا یکی از اولیای دم از قصاص مهین منصرف میشه، اما بقیه اولیای دم به اعدام که حق قانونیشون هم بوده اصرار داشتن. مهین قبل از اینکه از صندلی بالا بره و طناب بیفته دور گردنش، با التماس و گریه از اولیای دم مقتولین برای بار آخر تقاضای بخشش میکنه، ولی اونا اهمیتی به گریه هاش نمیدن و هرچه سریعتر منتظر اجرای حکم بودن. در نهایت مهین یک نامه احساسی برای دخترش میخونه، اما بیفایده بود و احساسات کسی جریحه دار نشد. با وجود اینکه از روز قبل به خبرنگارها اجازه داده شده بود برای اعدام و تهیه گزارش توی زندان و محل اعدام حاضر باشن، اون روز ورودشون رو به زندان ممنوع میکنن و دادستان قزوین هیچ جوره راضی به حضور هیچ خبرنگاری نمیشه و پرونده مهین قدیری، اولین قاتل سریالی زن ایران، در سکوت بدون حضور رسانه ها بسته میشه. پرونده بعدی به شدت مهمه، چون مهین قدیری تبدیل میشه به یک الگو برای قاتل‌های هم نسل و نسل بعد خودش که این اصلا خوشایند نیست. از این پرونده یک فیلم سینمایی به اسم طلاخون و یک مستند به اسم مهین قدیری ساخته شده که خالی از لطف نیست و بهتون پیشنهاد میکنم حتما ببینید. همیشه به بازماندگان و خانواده قاتل و مقتول فکر میکنم و این موضوع برام جالبه که یک زخم عمیق روی روح هر دو خانواده تا ابد هست و از بین نمیره. اما چیزی که برام خیلی جالبه و سواله اینه که یک قاتل بعد از اینکه دستگیر میشه توی کدوم حالت بیشتر زجر میکشه؟ اینکه در ملأ عام فوراً اعدام بشه یا اینکه 40 سال توی حبس بمونه و ذره ذره توسط زندانی ها اذیت بشه، دچار بیماری شه و بعد این دنیا رو ترک کنه؟ به نظرتون مقصر اصلی این پرونده کی بود؟ خانواده مهین یا مهین؟ همسرش یا جامعه؟ ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و اگر هنوز این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین میتونید این ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.